سلام، تو این ویدیو قراره بهتون یاد بدم چجوری اگر گوشی ضعیفتری دارین یا پردازندتون اسنپ دراگون نیست بازیای نینتندو سویچ رو بهتر اجرا کنین و از بازی بی‌نظیرش لذت ببرین. خب همونطور که میدونین شبیه ساز کلون یوزو یا همون نینتندو سویچ خیلی زیادن و چند تا گروه و تیم دارن کار میکنن روی اینا و هر روز بهش آپدیت میدن. و یک سری از این شبیه سازا به نام نیوشا هست که ورژن 47 اون جدیدن اومده و این شبیه ساز نشون داده که روی پردازنده های مالی و مدیاتک خیلی بهتر کار میکنه و برای تستش به چند تا از ممبرای تلگراممون دادم که ببینم واقعی هست یا نه و همشون بازخوردهای مثبتی داشتن که این شبیه ساز بهتر از شبیه سازهای دیگه روی پردازنده های غیر اسنپ دراگون کار میکنه و حتی یک دوستی هم که پردازنده اسنپ دراگون ضعیف‌تری داشت بهش گفتم و گفت که فریم زیادتر نشده ولی بهبود پیدا کرده و زیاد پایین بالا نمیشه. و علاوه بر اون میخوام بهتون یاد بدم که تنظیمات بهینه واسه نینتندو سویچ بچینین و بازی نینتندو سویچتون رو روونتر بازی کنین. خب واسه این آموزش دو تا چیز نیاز داریم، یکی APK و یک پروداکت کی که هر دوتاشون رو تو کانال تلگرامیمون میذارم. اولین کار که باید بکنین اینه که این شبیه ساز رو نصب بکنین. خب حالا که نصب شد برنامه رو باز میکنیم و گت استارتد رو میزنیم. اینجا کلید از همون میخواد که اینجا گزینه انتخاب کلید رو میزنیم و میرین توی همون پوشه که بهتون دادم و از اونجا کلید رو انتخاب میکنیم. حالا اینجا از همون میخواد که پوشه که گیمامون توش هست یا بازیامون توش هست رو بهش بگیم. من میام اینجا قسمت اد گیم رو میزنم و اینجا بهش میگم که من بازیام رو توی پوشه یولیت هم گذاشتم و اینجا گزینه سفید یوز دیس فولدر رو میزنم و اجازه رو میدم و اینجا برای اینکه پوشه هم چک کنه دیپ اسکن رو میزنم و اینجا اوکی رو میزنم. حالا کار تمومه و اگه این دکمه کانتینیو رو بزنم همه این بازیام بعد چند ثانیه لود میشه. حالا این شبیه ساز حتی بدون هیچ تنظیمات خاصی خیلی بهتر بازی رو اجرا میکنه برای گوشی‌های ضعیف‌تر و پردازنده‌های مالی. اما علاوه بر اون من میخوام تنظیمات مهمی که برای بهینه‌تر شدن بازی و بهتر اجرا شدن هم بهتون بگم. روش اول اینه که اگر بازی آپدیت داشت حتما بازی رو آپدیت کنین. آپدیت ها توی 50-60% مواقع باعث میشن که بازی بهتر اجرا بشه. مثلا زلدا خیلی بهتر کار میکنه و ریسک آف رین 2 و آپدیت هم اگر از هر جایی دانلود کرده باشین اون بیس گیم یا بازی اصلی رو زیرش گزینه آپدیت هم هست میتونین دانلودش کنین. به طور مثال من اینجا یک بازی رو آپدیت میکنم، روش نگه میدارم و این منو باز میشه. وقتی این منو باز شد رو قسمت ادان کلیک میکنم و اینجا گزینه اینستال رو میزنم و اینجا گزینه آپدیت هست، اوکی رو میزنم و میرم اون آپدیتی که دانلود کردم رو پیدا میکنم و روش کلیک میکنم و میبینم که آپدیت نصب شد. خب روش دومی که بازی رو میتونین بهتر اجرا کنین اینه که اگر پردازنده اسنپ دراگون دارین درایورتون رو آپدیت کنین. چجوری درایور رو آپدیت میکنین؟ میایید تو این تنظیمات، بعد میایین تو قسمت جی پی یو درایور منیجر و اینجا دکمه اینستال رو میزنین و اگر اسنپ دراگون 888 به پایین دارین از همین درایوری که تو کانال تلگرامیمون میذارم استفاده کنین و روش نگه دارین و سلکت بزنین که نصب شه. ولی اگر اسنپ دراگون 7 جن و 8 جن و بالاتر دارین حتما آپدیت ترین درایور رو از لینک زیر ویدیو دانلود کنین و اینجا نصب. سومین روش این که بازی‌ها بهتر رام بشن اینه که ما میایم توی قسمت ستینگ، توی قسمت ادوانس ستینگ و قسمت سیستم و اینجا میایم رو قسمت محدود کردن سرعت بازی. خب این قسمت چجوریه؟ مثلا بعضی بازی‌ها 60 فریم هستن که گوشیمون نمیکشه، رو 30 فریم، 40 فریم یا 45 فریم اجرا میشه و برای اینکه فریم ثابت‌تر باشه یا گوشی داغ نکنه ما میایم سرعتش رو از 100% که 60 فریم هست میایم میذاریم روی مثلا 50% که 30 فریم اجرا بشه و پایین بالا FPS نداشته باشه. ولی دقت کنین بعضی از بازی‌ها مثل سوپر ماریو آدیسی که 60 من از این قابلیت پشتیبانی نمیکنن و اگر روی 50% بذارین 1/2 سرعت یا 3 بازی اجرا میشه. چهارمین روش این که بازی‌ها بهتر رام بشن اینه که باز هم میایم توی ستینگ و قسمت ادوانس ستینگ و اینجا قسمت گرافیک رو باز میکنیم. خب میرسیم اینجا یه قسمت مهم داره، رزولوشن، که خیلی تاثیر داره روی نحوه اجرا شدن بازیتون. رزولوشن رو میتونیم بیاریم پایینتر روی 7500 یا نیم اگر گوشی ضعیف‌تری دارین و اگر گوشی قوی‌تری دارین میتونین روی 2x یا 3x بذارین. قسمت بعدی قسمت ویسینگه که من همیشه خاموشش میکنم و بقیه تنظیمات کار خاصی نمیکنن و میرسیم به این 6 تا تیک پایین. تیک دوم و تیک
چهارم رو روشن کنین و این دو گزینه هم جدیدن اضافه شدن، ولی گوشی با گوشی فرق داره. توصیه میکنم که این دوتا گزینه رو همزمان روشن کنین و تست کنین ببینین بازی بهتر را میشه یا بدتر. خب روش بعدی برای اینکه بازی رو بهتر اجرا بشه اینه که ماد گرافیک پایین نصب کنین. این ماد باعث میشه گرافیک بازی رو از هر چیزی که هست بیاره پایین‌تر تا بهتر بازی اجرا بشه، که روش پیدا کردنش خیلی سخته، ولی خب اگر پیدا کنین میتونین ازش استفاده کنین. خب میرسیم به آخرین و مهمترین بخش، اینه که دمای گوشی رو کنترل کنین. حالا چجوری کنترل کنین؟ اول وارد بازی میشیم و بعد از اون نوار سمت چپ رو میکشیم تا باز بشه. بعد از اینکه نوار سمت چپ رو کشیدیم میایم قسمت اورلی و ترمال ایندیکیتور رو روشن میکنیم. وقتی این رو روشن کردیم سمت راست بالا بهمون دمای گوشی رو نشون میده که این حتما از 41 درجه کمتر باشه. چرا از 41 درجه کمتر باشه؟ این که یک، به باتری و گوشیتون آسیب میزنه و دوم این که بازی‌ها بهتر اجرا میشن توی دمای پایین‌تر. خب حالا سوال پیش میاد که چجوری دما رو کنترل کنیم. اول اینکه گارد رو دراریم. دوم اینکه اگر امکانش هست توی محل سرد و جای سردی بازی کنین. سومین روش اینه که جلوی پنکه، کولر و غیره بازی کنین. و چهارمین روش این که واسه گوشیتون فن بگیرین. و اگر اصلا نمیخواستین 4 مرحله قبلی رو انجام بدین، میتونین بازی اگر 60 فریم بود و قابلیتی داشت که روی 50% سرعت باشه، مثل همون روشی که قبلا گفتم، سمت چپ رو بکشین و برین توی تنظیمات قسمت سیستم بازی رو به 50% محدود کنین که اگر بازی 60 فریم بود 30 فریم اجرا بشه که کمتر گوشیتون داغ کنه. و اینم از این ویدیو. امیدوارم این ویدیو کمکتون کرده باشه تجربه لذت بخشتری با این بازی رو داشته باشین. و اینکه اگر از این جور ویدیو خوشتون میاد حتما ویدیو رو لایک کنین و سابسکرایب کنین که ویدیوهای بعدی و قبلی رو از دست ندین. و بهتون گفته باشم و اینا میرن و من گم میشم و تو اکسپلور همین الان اومدم و دیگه نمیام.